شاید امام رضا تو گوشه حجره صدا میزد مادر پهلو شکستم. یه ناله هایی دارن دوست دارن کسی بشنوه. شما فکر میکنید اونا چی هن؟ عباس سر درای حجره رو ببند. نمیخوام کسی صدای منو بشنوه. شما فکر میکنید آخ سوختم. اینا اولیاء خدا شأنشون بالاتر از اینه که آخ و باخ بگن که عزیز من. پس چه صدایی میخوای نشنوی؟ یه بار دیگه هم ما دیدیم تو زندگی امیرالمومنین تنها فرمود یارانش نه دیگه من میخوام تنها باشم. میگه دنبال حضرت رفتم نتونستم تنهاش بگذارم. آقا برگشت تو تاریکی فرمود کیه؟ گفتم آقا ببخشید من ترسیدم ترورت بکنم نتونستم. آقا با غلاف شمشیر جلوی من یه خط کشید فرمود باشه ولی دیگه جلوتر از این نیا. میخوام تنها باشم چیکارم داری؟ میگه رفت آقا دوباره به هم ریختم. گفتم برم دنبال آقا. اومدم دیدم آقا سر تو چاه کرده داره داد میزنه. تا بلند شد منو دید دیوانه شدم. اون سالی که اینو من خوندم گفت نشنیدی که من با چاه چه میگفتم؟ حالا سوال، آقا اگه بخواد با خدا مناجات کنه مناجات نشنیدن داره؟ بهترین مناجات ها، عالی ترین مناجات ها رو گفته نوشتن اصحاب در حال مناجات. اصلا امیرالمومنین ادب عبادت بلده. بخواد مناجات کنه چیکار میکنه؟ میشه سر نماز. آداب دعا هست. سر تو چاه گذاشتن هیچ کجا ننوشته. میخواستی مناجات کنی با خدا سر تو چاه بگذار. پس چی داشتی میگفتی آقا؟ شاید داشت میگفت فاطمه من دلم تنگ شده. شاید روزه میخونده علی. روزه چی؟ روزه حسینشو که داد میزنن. این خانواده فقط روزه مادر رو میخونن. شاید امام رضا تو گوشه حجره صدا میزد مادر پهلو شکستم.